ابن الحسن گدایی اگر عقیدمم جوانlar لذت سپارarlar اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را به خال هندویش بخشم سمرقند و همزول از برز لسان الغیب حافظ شیرازی بو بیت یزدی صاحب تبریزی در جواب حافظ یزدی اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را به خال هندویش بخشم سر و دست و تن و پا را هر آن کس چیز می بخشد ز مال خویش می بخشد نه چون حافظ که می بخشد سمرقند و بخارا را افتخار آذری زبانها شهریار علیه الرحمن در جواب صاحب و حافظ بلیازدی اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را به خال هندویش بخشم تمام جان و اجزا را هر آن کس چیز می بخشد به سان مرد می بخشد نه چون صاحب که می بخشد سر و دست و تن و پا را سر و دست و تن و پا را به پای گور می بخشند نه بر آن ترک شیرازی که برده جمله دلها را آی موسوی مهدی دنستدیم ایچی بیت بلارا نظیره یازا بلا یازدی اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل حافظ به خال هندویش بخشد سمرقند و بخارا را الا یا ایها العاقل مکن ایراد بر حافظ ندیده خواجه شیدا رخ دلبند زهرا را بگو مهدی اگر حافظ ببیند روی مهدی را به خال هاشمی باید ببخشد کل دنیا را عاقل مکن ایراد بر حافظ ندیده خواجه شیدا رخ دلبند زهرا را سن بلهدک وجهدون بلا معراج ماست
اقتدا ettin Hüseyin'e Belə menhac olmaz